بنویسید حسین هر که پرسید زیارم بنویسید حسین. یه صلوات بفرستید. کسی به کسی نگه بردار یا بردار یا هیچ کسی هم به بردار یا بردار یا ثبت احوال من از ناحیه اردبیل، ثبت احوال من از ناحیه اردبیل، همه اهل تمام بنویسید حسین یا عباد کله. این مردم 2 سال کربلا رو ندیدن، حرم عمر رو ندیدن، امشب اومدن و این خانم بگن حسین جان من مهمون شما. ثبت احوال من از ناحیه اردبیل است، ثبت احوال من از ناحیه اردبیل است، همه اهل تمام بنویسید. دلم میخواد امشب چند تا یا حسین شدید امام حسین، آخه مادرش تو حرمش چشم انتظاره. حسین جانم حسین